ابراز علاقه یلدا علی و شمس الرحمن رحمانی، کارمند تلویزیون طلوع و فرار وی از وطن و دور شدن از رسانه های اجتماعی، رابطه وی تا چی اندازه حقیقت دارد؟ در ادامه با ما باشید. یلدا علی، بانوی جوان 23 ساله که جای مریم خرمی را به خوبی در برنامه های طلوع پر کرده بود و طرفداران بیشمار برای خود پیدا کرد، یلدا می گوید از وقتی در برنامه بامداد خوش آمده ده ها نفر از وی درخواست ازدواج کرده است. او که چهره زیبایی دارد می گوید حتی چندین تن از کارمندان طلوع برای وی پیشنهاد ازدواج داده است. یلدا علی در ماه می 2021 از تلویزیون یک وارد تلویزیون طلوع شد. او در ابتدا چند برنامه رادیویی را در رادیوی آرمان ثبت کرد و برنامه توت را نیز پیش می برد. هرچند در آن زمان کسی با نام یلدا آشنایی نداشت، شهرت یلدا درست به ماه سپتامبر 2021 برمی گردد که اکثریت کارمندان طلوع از جمله مریم خرمی، موجی وارس، حفیظ محمدی، لیمه امیری و بسیاری دیگر لانه هایشان را اعلام کردند و از طریق روند خروج به کشورهای امن پناهنده شدند. یلدا هم از فرصت استفاده کرده و اجرای برنامه بامداد خوش را بر عهده گرفت. یلدا که تحصیلات ابتدایی خود را در کشور ایران به اتمام رسانیده، دوست صمیمی مریم خرمی می باشد. مریم خرمی با انتشار عکس از یلدا علی نوشت: سالهای زیادی می شود که یلدا را می شناسم. وای دختر شجاع و پشت کار است. برایش نفقت های بیشتر آرزو دارم. خانم یلدا علی بعد از مدت های توسط طالبان تهدید شد. تهدیدهای فراوان وی تا این حد بود که برادرش توسط طالبان ترور شد. سرانجام یلدا علی هم مانند هزاران هموطن دیگر ما وطن و خانه خود را ترک کرد. یلدا نه، مانند یلدا هزاران دختر وطن توسط این گروه جهل و دانش وطن را ترک کردند و حقیقت نامزدی وی با شمس رحمان رحمانی حقیقت نداشته و جز شایعه بیش نیست. آنها فقط رابطه دوستی داشته و هر صورت برای تمام شیر دختران وطن آرزوی طول عمر و موفقیت های بیشتر خواهان هستیم. دوستان عزیز، شما هم نظریات خود را در کامنت با ما شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای دوست شدن با من علامت سابسکرایب را فشار دهید، ویدیو را لایک نموده و با دوستان خود شریک نمایید. تا درود دیگر، بدرود.